برام خواستگار پیدا شده بود. اونم چه خواستگاری. مرد 50 ساله زن مرده‌ای که 2 دختر بزرگ داشت. یکی از دختراش 2 سال و یکی دیگه هم 1 سال از من بزرگتر بود. جالب اینجا بود که جز رنا همه میگفتن بخت بهت رو کرده. میگفتن آقا یدالله وضع مالی خوبی داره. دختراشم که شوهر کردن و رفتن سر زندگی خودشون. میشی خانوم خونه بزرگش. از دست به خیر بودن خواستگارم میگفتن و سعی میکردن راضیم کنم به این وصلت. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستانهای جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. ننه میگفت این مرد پا به سن گذاشته و میتونی کنارش به آرامش برسی. سرد و گرم چشیده است. میگفت این مرد نه عین عماد بچه است که گوش به حرف مادرش باشه، نه عین حمیدرضا دوزن است که بخواد ولت کنه و بره. دلم خون بود. دلم میخواست داد بزنم و بگم این زندگی که شما واسم ساختید و نمیخوام. زندانی بودن تو 4 دیواری خونه‌ای که فکر میکردم قراره پناه امنم باشه رو نمیخوام. اما چاره جز سکوت نداشتم. رنا میگفت حرف بزن. بگو نمیخوام این مردی که میتونه جای آقات باشه. اما من به خاطر خطایی که کرده بودم زبونم کوتاه بود و نشسته بودم تا به قول بیبی جون ببینم سرنوشت قراره چی رو واسم رقم بزنه. حامی رو روی پام خوابوندم و مشغول تکون دادنش شدم تا خوابش ببره. فکرم ولی جای دیگه ای بود. فکرم جایی فراتر از اون 4 دیواری و اون روستا بود. دلم پیش حمیدرضایی بود که ازش خبر نداشتم و نمیدونستم چطوری باید ازش خبر بگیرم که یه دفعه فکری به سرم افتاد. سعیده قطعاً میتونست بهم کمک کنه. زیر لب لعنتی به خودم فرستادم که زودتر به فکر سعیده نیفتاده بودم. اون شاید نمیدونست من برگشتم ده. باید یه جوری با مادرش حرف میزدم و میفهمیدم کی میاد ده. از شدت هیجان بدنم میلرزید. فکر این که بتونم از طریق سعیده خبری از حمیدرضا بگیرم حالمو بهتر کرده بود. تو حال هوای خودم بودم که در اتاق باز شد و ننه با اخمایی در هم وارد شد. نیم نگاهی بهش انداختم و حامی رو روی زمین خوابوندم. ننه روبروم نشست و گفت تصمیمتو گرفتی؟ آهی کشیدم و گفتم تصمیم من که مشخصه. خودتونم میدونید ننه. واسه چی دوباره میپرسید؟ ننه با صدایی که تلاش میکرد بالا نره گفت سر عقل بیا فریما. تو رو به هر کی میپرستی سر عقل بیا. چرا نمیفهمی شرایط تو شرایط عادی نیست که بخوای منتظر یه خواستگار عادی بمونی؟ بهتر از این مرد گیرت نمیاد. میفهمی؟ اینا رو گفت و کمی خودش رو به سمتم کشید و با ملایمت ادامه داد درد و بلات بخوره تو سر من. والا به خدا من به خاطر خودت میگم. من دوست دارم که میخوام زندگی خوبی داشته باشی. فریما، بعد از این همه اتفاقی که از سر گذروندی با یه بچه‌ای که حتی خیلیا میگن پدرش معلوم نیست کیه، با این همه حرف و حدیثی که پشتت راه افتاده، این مرد بهترین موردیه که میتونی باهاش ازدواج کنی. سمسمه کردم. مجبورم ازدواج کنم. من با حامی خوشبختم ننه. چرا میخوای مجبورم کنی زن یه مردی بشم که میتونه جای آقام باشه؟ ننه سری به نشونه افسوس تکون داد. کم عقلی. هنوز بچه‌ای و عقلت نمیرسه که زندگی فقط این 4 روز نیست. فکر کردی تا کی سایه ما 2 بالا سرته؟ تا کی حمایت آقا جون تو داری؟ تا کی جوونی و یه ذره بر رو داری و واسط خواستگار پیدا میشه؟ همین پسری که سنگشو به سینه میزنی و به خاطرش میخوای خودتو تارک دنیا کنی، 4 روز دیگه بزرگ بشه زن میگیره و میره دنبال زندگی خودش. سال به سالم بهت سر نمیزنه. بیبی جونو ببین چقدر خودشو فدایی پسراش کرد. تهش چی شد؟ دیدی که حتی یه روزم نگهش نداشتن. فکر کن فریما، فکر کن ببین چی به صلاحت ننه. این که بمونی تو این خونه و تو تنهایی موهات بشه رنگ دندونات، این که زندگی تو فدای بچت کنی و از روزای جوونیت هیچی نفهمی، یا این که با یه مرد موجه ازدواج کنی و تو دهنی محکمی به هر کس و ناکسی که پشتت حرف میزنه بزنی. هان دستم و دور زانوم حلقه کردم. بغض گلومو گرفته بود و نمیتونستم حرف بزنم. ننه که فکر میکرد دارم تسلیم میشم دست گذاشت روی بازوم. ننه 50 سال که سنی نیست. مرد وقتی هوای زنشو داشته باشه، وقتی دوستش داشته باشه و دل به دلش بده، تو بگو اصلا 100 سالش باشه. منو ببین فریما، تو به جز آقای عدالله یه خواستگار دیگه هم داری. میدونم اون رعنای ورپریده بهت گفته ماهبانو اصرار داره زن برادر شوهرش بشی، اما آقات راضی نشده. ما که نمیخوایم تو رو از سر خودمون باز کنیم ننه. برعکس میخوایم این بار تلاش کنیم زندگی خوبی داشته باشی. به خدا من این آقای عدالله رو خیلی وقت میشناسم. از سمت پدری باهاشون یه فامیلی دوری داریم. مرد خوبیه. زن اولشم خدا رحمتش کنه.
زن خوب و بسازی بود. اما یه مرضی افتاد به جونش که دیگه صداش در نمی اومد. هر کی جای این مرد بود همون موقع زن می گرفت. اما تا روز آخر پا به پای زنش موند. کمتر مردی تو این دور و زمونه، اون هم توی این روستا پیدا میشه که تا تهش به پای زنش بمونه. اما آقای عدالله بدون توجه به حرف خانواده‌اش تا لحظه آخر کنار زنش موند. بعدم که زنش فوت شد، صبر کرد دختراش از آب و گل در اومدن. 5 سال تموم دست تنها جفت دختراشو بزرگ کرد و شوهر داد. حالا که دختراش رفتن سر زندگی خودشون، میخواد خودش هم ازدواج کنه تا چراغ خونش روشن بشه. بیا و از خر شیطون پیاده شو ننه. بذار یه بار بیاد، باهاش حرف بزنی. خدا رو چه دیدی؟ شاید محبتش افتاد به دلت. هان، تازه خونه زندگیشم شهره. دستتو میگیره، از اینجا میبرتت، خلاص میشی از حرف و حدیث مردم. با چشمای خیس از اشک نگاهمو از ننه گرفتم و با صدای گرفته‌ای گفتم باشه ننه، بگید بیاد. ننه با شوق صورتمو غرق بوسه کرد. الهی تصدقت بشم، الهی که خوشبخت بشی ننه. بعدم خوشحال از جا بلند شد و از اتاق بیرون رفت. درو که بس دیگه نتونستم جلوی خودمو بگیرم و بی صدا زدم زیر گریه. ننه حق داشت اصرار به این وسط داشته باشه. میخواست منو شوهر بده تا از ده برم، تا دیگه جلوی چشمش نباشم و آینه ی دقش نباشم. رعنا با حرص حامی رو زمین گذاشت و رو به ننه گفت بخت خوبی ننه. این دختر هنوز 20 سالش هم تموم نشده. حقشه زن یه مرد 50 ساله بشه. 30 سال ازش بزرگتره. فریما به 40 نرسیده، این مرد پیره و باید رو به قبله بخوابه. میخوای این دختر رو شوهر بدی 4 روز دیگه که بیوه شد با 6 تا بچه قد و نیم قد بیاد سر وقتت؟ رعنا مدام هرس و جوش میخورد. اما حرفش خریداری تو اون خونه نداشت. قرار بود اون شب آقای عدالله با مادرش برای خواستگاری بیان. و رعنا از وقتی فهمیده بود من رضایت نسبی دادم، حسابی جوشی شده بود و مدام در حال بحث کردن با ننه و ماهبانو بود. میگفت دارید دوباره فریما رو بدبخت میکنید. و من خسته از بحث و جدل سعی میکردم سکوت کنم و ببینم این بار سرنوشت چه بازی رو برام رقم زده. ننه با حرص رو به رعنا گفت زبونتو گاز بگیر دختر. تو یه نادون تو گوش این دختر خوندی یاغیش کردی دیگه. وگرنه فریما کی رو حرف ما حرف میزد که حالا بار دومش باشه. یه بار تو روی آقات ایستاد که نتیجه‌ش هم دید. رعنا پوزخندی زد. چقدرم همه ما از گوش دادن به حرف شما خیلی دیدیم ننه. همین فریما مگه به حرف شما زن اعماد نشد؟ یادتون نرفته که چی به سرش اومد؟ هان، دستاشو ببین دختر بیچاره به چه روزی افتاده. حالا بگذاریم از زندگی داغون ما ستا که همش حاصل انتخاب شما بوده. ننه با خشم نگاهی به رعنا انداخت. بس دختر، زبونتو کوتاه کن، اینقدرم آتیش زیر خاکستر خواهرت نشو. عماد و خود فریما خواست، مگه ما زورش کردیم؟ رعنا پرید وسط حرف ننه و بی توجه به من که داشتم به پهنای صورت اشک میریختم گفت اتفاقا عماد هم خود فریما نخواست، به اصرار شما بود که خواست. اینم خود فریما نمیخواد، منتها به خاطر فشار شما خفه خون گرفته. بعدم رو کرد به من. واسه چی ساکت موندی؟ واسه چی اجازه دادی اون مردک بیاد خواستگارید؟ هان فریما، جوابمو بده. بی حرف نگاش کردم. فریما با حرص چنگی به موهاش زد و گفت به خدا دارید خطا میکنید. نه تو که میدونی پدر این بچه دنبال فریماه. اینقدر منو خفه کردی که هیچی نگو. فریما نفهمه، فریما هوایی نشه. واسه چی؟ واسه اینکه خواستی لقمش بگیری واسه قوم و خویش پولدار خودت. چی بهت میرسه ننه با حرص سیلی محکمی به رعنا زد. گم شو برو خونت. گم شو برو و اینقدر آتیش نزن به جون این دختر. من اگر حرفی میزنم واسه خوشبختی این دختر و اون طفل بیگناهه. رعنا تلخ خندید و علی رو بغل گرفت و با صدای گرفته‌ای گفت باشه ننه، من میرم خونم. میرم میشینم تو کاخ شاهیم و سر زندگی خوش و خورمی که شما برام ساختید و خفه خون میگیرم تا شما برای دومین بارم این دختر رو بدبخت کنید. ولی یادتون نره، همونطور که پدر و مادر باید از بچه‌هاشون رضایت داشته باشن، بچه‌ها هم باید از پدر و مادرشون راضی باشن. از من میپرسی، هیچ کدوم از ما راضی نیستیم از این زندگی که برامون درست کردید که به خدا کم از جهنم نداره. رعنا اینا رو گفت و با خشم بدون برداشتن چادرش از اتاق بیرون زد و قبل از رفتن داد زد به خدا فریما رو عقد اون مردک کنید، دیگه پامو تو این خونه نمیذارم. بعدم در و جوری محکم بست که حامی از خواب پرید و بنای گریه گذاشت. منم پا به پاش گریه میکردم و سعی میکردم آرومش کنم، اما کی دل آتیش گرفته خودم آروم میکرد. ننه کمی تو اتاق ایستاد و وقتی دید من بی حرف فقط دارم گریه میکنم زمزمه کرد این بار خوشبخت میشی، بعد به دلت راه نده ننه.
به حرفای رعنا هم گوش نده. عقل درست و حسابی که نداره، که اگه داشت زندگیش این نبود. و خواست از اتاق بیرون بره که با صدای خفه‌ای گفتم ننه، رعنا راست میگه، حمیدرضا دنبال منه. ننه حرفمو قطع کرد و با خش گفت بس فریما، دیگه اسم اونو حق نداری بیاری. میفهمی چی میگم؟ یه بار به خاطرش تو روی خانوادت در اومدی، تهش چی نصیبت شد؟ یه نگاه به زندگیت بنداز، ببین صدقه سر ایستادن جلوی پدرت به چه حال و روزی افتادی. خودت کم بودی یه طفل بیگناه هم اسیر خودت کردی. با سماجت گفتم ننه، جواب منو بده. حمیدرضا اومده بود دنبال من؟ آره. چی بهش گفتید؟ چی بهتون گفت؟ واسه چی این همه وقت ناپدید شده بود؟ اصلا چرا دوباره اومده بود دنبال من؟ ننه با حرص دندوناشو به هم فشرد. آره، اومده بود، ولی نیومده بود دنبال تو. اومده بود حلالیت بگیره. اومده بود بگه پشیمونه از بازی دادن تو و خراب کردن زندگیت. اون زن داره فریما، اینو تو سرت فرو کن. اون مرد زن داره و زنش هم دوست داره. تو رو هم رها کرده. میفهمی؟ ولت کرده و رفته دنبال زندگی خودش. تو رو خدا سر عقل بیا دختر. خوشبختی تو در گروی این ازدواجه. اینو گفت و از اتاق بیرون رفت. و من به این فکر میکردم که خوشبختی یعنی چی؟ بالاخره شب خواستگاری رسید. چادر سفیدم رو روی سرم انداختم و تو آینه خیره شدم به صورت رنگ پریده و چشمای بیرو هم. و به این فکر کردم که آخرین بار کی خندیدم، کی از ته دل خوشحال بودم. آهی کشیدم و نیم نگاهی به ترنج انداختم که با اخمای در هم داشت چند دست لباس کهنه بچه‌هاش رو که برای حامی آورده بود تو صندوق اتاق من مرتب می‌کرد. کارش که تموم شد از جاش بلند شد و نگاهی بهم انداخت و تازه اونجا بود که اخماش جاشو به لبخند محوی داد. خوشگل شدی فریما. لبخند تلخی زدم. دارم کار درستی میکنم ترنج. ترنج سری تکون داد و بعد از سکوتی کوتاه گفت نمیدونم آبجی. به خدا موندم که کار درست و غلط چیه. بعدم کمی بهم نزدیک شد و چادر رو روی سرم مرتب کرد و زمزمه وار گفت توکل کن به خدا. انشالله که این بار خوشبخت میشی آبجی. با بغض سری تکون دادم. حامی رو بهش سپردم و با دلی خون از اتاق بیرون رفتم. رعنا نیومده بود. دلخور بود از منی که سکوت کرده بودم. از ننه و آقا جونی که به قول خودش دوباره داشتن منو بدبخت میکردن. ماهبانو هم نیومده بود چون آقا جون به خواستگاری برادر شوهرش جواب رد داده بود. اونم واسه همین دلگیر شده بود. مونده بود ترنج که اگه اونم نمیومد من دق میکردم. با پاهای لرزون به سمت مطبخ رفتم و سینی چای رو حاضر کردم. چند دقیقه منتظر موندم تا صدای آهسته ترنج رو شنیدم که ازم میخواست واسه پذیرایی از خواستگارا به نشیمن برم. سینی رو برداشتم و با قدمای کوتاه به سمت نشیمن رفتم. پاهام یاری نمیکرد. انگاری به زور از روی زمین میکشیدمشون و خودمو جلو میکشوندم. دقیقاً عین آدمی که داره به مسلخگاه خودش میره. نفسم بالا نمیومد. فکر این که مرد دیگه جز حمیدرضا لمسم کنه، مردی غیر از اون کنارم بخوابه و مردی غیر از اون بخواد همسر و شریک زندگیم باشه، دیوونم میکرد. وارد نشیمن شدم. زیر لب سلامی کردم و بدون اینکه نگاهی به کسی بندازم، سینی چای رو کنار آقا جون زمین گذاشتم و خودم رو به سختی به بیبی جون رسوندم و کنارش نشستم. قطعاً اگه میخواستم یه لحظه دیگه بایستم و سینی رو بگردونم از حال میرفتم. بیبی جون اشاره‌ای بهم کرد تا به خودم مسلط باشم. به سختی جلوی لرزش بدنم رو گرفتم و زیر چشمی با آقای عدالله نگاه کردم. قبلا دیده بودمش تو مراسم عروسی ترنج. مرد قد بلند و هیکلی بود. برعکس پوشش باقی مردای روستا کت و شلوار تنش بود و کراوات زده بود. سیبیل بلندی داشت و به چهره نونوار کردهش نمی اومد بیشتر از 40 سال داشته باشه. اما رعنا میگفت 50 رو رد کرده. صدای مادر پیرش به گوشم رسید. ماشاءالله، 1000 ماشاءالله به دختر قشنگم. عروس خانم، چرا چای رو نچرخوندی ما روی ماه تو از نزدیک ببینیم؟ لب گزیدم و نگاهی به ننه انداختم. ننه اشاره کرد که بلند شم. بیبی جونم آروم پلکی به هم زد تا از جام بلند شم. بغضم و قورت دادم و سینی رو برداشتم و شروع کردم به چرخوندن. اول جلوی مرد مسنی که پدر آقای عدالله بود گرفتم. محاسن سفیدی داشت و لبخند مهربونی روی صورتش بود. چای رو برداشت و با محبت گفت دست گل در نکنه عروس. بی حرف سینی رو جلوی آقای عدالله گرفتم. مکسی کرد و خیره شد تو صورتم. چشمم خیس اشک بود و جلوم رو تار می‌دیدم و دستام به حدی می‌لرزید که سینی پر از چای شده بود. انگار اولین بار بود که داشتم سینی چای می‌چرخوندم. آقای عدالله استکان چای رو برداشت و زیر لب تشکر کرد. وقتی جلوی مادرش رسیدم سینی رو آروم ازم گرفت و مجبورم کرد کنارش بشینم و آروم گفت به خدا از وقتی عدالله گفت میخواد زن بگیره انگار دنیا رو بهم دادن.
وقتی گفت دختر آقا جعفر رو میخوام، گفتم کی بهتر از قوم و خویش خودمون. حالا درسته دختر دو بخته بوده و یه بچه هم داره، اما گناه که نکرده. چه بهتر که به جای یه دختر یه زن بچه دار رو سر و سامون بدی. اینجوری خدا هم ازت راضیه. خلاصه که اومدیم اینجا تا سنت پیغمبر رو به جا بیاریم و این دو جوونو سر و سامونی بدیم تا خیال خودمونم راحت بشه. با حرص نگاش کردم. جوری حرف میزد انگار داشتن در حقم لطف میکردن. انگار نه انگار پسرشون 30 سال از من بزرگتره. ننه که متوجه حرصی شدن من شد، سری حرف رباب خانم رو قطع کرد و مشغول احوال پرسی از قوم و خویش شد. کمی بعد کم کم مراسم شکل رسمی تری به خودش گرفت و رباب خانم با لبای خندون گفت: جعفر آقا، اگه شما اجازه بدید یدالله ما با عروس قشنگم برن تو حیاط، یه 4 تا کلمه با هم حرف بزنن، سنگاشون رو وا بکنن. بالاخره هر دو قبلا زندگی مشترک داشتن، بچه دارن. بهتره با هم چند تا کلم حرف بزنن، شاید خواسته ای از هم داشته باشن. هر دو آدمای با تجربه ایه. یدالله جان که با صنم خدا بیامرز، خدا رحمتش کنه، نور بباره به قبرش. هرچی از خوبیش بگم کم گفتم. اینقدر که این زن خوب بود، اینقدر که مردمدار بود. یه عمر زندگی کرد و نذاش آب تو دل صنم تکون بخوره. ولی خب قسمت این بود دیگه. نگاهی با آقا یدالله انداختم و نگاهی با آقا جون. اصلا دلم نمیخواست آقا جون اجازه بده باهاش تنها باشم. آقا یدالله با اخمایی در هم سری به نشونه تایید حرفای مادرش تکون داد و بعدم با رضایت آقا جون که معلوم بود زیادم راضی به این تنهایی صحبت کردن ما نیست و همینطور ایما و اشاره های ننه و بیبی جون، اول آقا یدالله بلند شد و بعدم من و با قدمایی لرزون پشت سرش به سمت حیاط رفتم. دلم نمیخواست حتی لحظه‌ای باهاش تنها باشم. ترس عجیبی داشتم. برادرام هم تو حیاط مشغول بازی بودن. البته هیچ وقت اون موقع شب بازی نمی‌کردن و مطمئن بودم به درخواست آقا جون ننه اونا رو فرستاده تا بازی کنن که ما تنها نباشیم. چند دقیقه گذشت تا بالاخره آقا یدالله به حرف اومد و با صدای گرفته‌ای گفت: صنم خدا بیامرز زن خیلی خوبی بود. زن خوبی برای من، عروس خوبی واسه خانواده‌م و مادر فوق‌العاده‌ای برای بچه‌هام. برای همینم هست که من تو این سالها نخواستم ازدواج کنم، چون میدونستم هیچ زنی نمیتونه جای خالی صنمو برام پر کنه. اگرم الان بعد از این همه سال اومدم خواستگاری شما به خاطر نگرانی دخترامه و اصرار خانواده‌ام، وگرنه تنهایی رو ترجیح میدادم. با خشم و نفرت نگاش کردم و به تلخی گفتم: فکر میکردم با این سن و سال اختیار تصمیماتون با خودتون باشه، نه با بچه و خانواده‌تون. آقا یدالله پوزخندی زد: زبون تند و تیزی دارید. آوازه کاری که کردیدم به گوشم رسیده. فکر کنم با این وجود باید کمی خوددارتر باشید، وگرنه با این سابقه و این زبون تند و تیز بعید میدونم بتونید زندگی موفقی داشته باشید. دلم میخواست چشمای وقیحش رو از کاسه در بیارم. خودش هرچی دلش میخواست میگفت و به من میگفت مواظب حرف زدنم باشم. با طعنه گفتم: پس میدونید واسه خوشبختیم دست به چه کارایی زدم و اینم بدونید حالا با وجود پسرم برای خوشبخت شدنش از خودمم میگذرم. به شما هم توصیه میکنم اگه هنوز به فکر همسر خدا بیامرزتون هستید و فکر میکنید کسی نمیتونه جاشو پر کنه، از اینجا برید و با خاطرات همسرتون سالهای آخر عمرتون رو سپری کنید. اینا رو گفتم و با خشم از جام بلند شدم. تمام بدنم این بیت میلرزید. دلم میخواست قدرتشو داشتم و از خونه پرتش میکردم بیرون. دنبال بهونه بودم. خودم اینو خوب میدونستم. خواستم به سمت اتاق برم که اسممو صدا زد. جوری صدا زد که دلم میخواست برگردم و خفش کنم. فریما خانم. با خشم به سمتش برگشتم و گفتم: منو اینجوری صدا نزنید. ابروی بالا انداخت و با تعجب گفت: چرا اینقدر عصبانید؟ چی باعث شده اینقدر پرحرص و خشم باشید؟ داریم با هم حرف میزنیم دیگه. دوستانه، درسته؟ پوزخندی زدم. من تو لحن و حرف شما دوستی ندیدم آقا. از جا بلند شد و کمی به هم نزدیک شد. باشه، من معذرت میخوام. اشتباه کردم. بفرمایید بشینید تا با هم حرف بزنیم. ناچارن گوشه تخت نشستم و خیره شدم. به دستای چروکیدم. به یادگار مردی که روزی فکر میکردم قرار زندگی خوبی باهاش بسازم. به یادگاری عماد لعنتی. پسرتون چند سالشه؟ آهسته لب زدم. هنوز 6 ماهشم نشده. آهانی گفت و بعد از سکوتی کوتاه دوباره ادامه داد: مخالفتی با این ازدواج ندارید؟ آهی کشیدم و گفتم: موافق نیستم. با تعجب گفت: پس چرا رضایت دادید به اومدن ما؟ مجبور بودم. از طرف خانواده‌ام تحت فشار بودم تا ازدواج کنم و دیگه نمیتونستم باهاشون مخالفت کنم. سری به نشونه تأسف تکون داد و گفت: خوبه، تو این موضوع با هم تفاهم داریم. پس بیاید این تفاهم کوچیک رو به فال نیک بگیریم و
سعی کنیم زندگی جدیدی کنار هم بسازیم. من معمولا سرم به کار و زندگی خودمه. نمیدونم میدونید یا نه. خونه و زندگیم هم تو شهره. شنیدم شما هم آرامشی تو این ده ندارید. منم ندارم راستش. سالهاست کوچه پس کوچه های این ده شده یادآور خاطراتی که با همسرم داشتم و روزای آخر عمرش که به اصرار ازم میخواست دستشو بگیرم و تو این ده بگردونمش. بگذریم. ما هر دو گذشته تلخی داشتیم. بهتره در مورد آینده خوبی که قراره کنار هم بسازیم حرف بزنیم. کمی جسارت به خرج دادم. همسرتون رو خیلی دوست داشتید؟ لبخند محوی زد. بله، خیلی زیاد. سنم انگار فرشته بود. یه فرشته که خدا از آسمون برا من آورده بودش زمین. از جنس آدما نبود. سری تکون دادم و سمسمه کردم. درکتون میکنم. چون منم عاشق همسرم بودم و هستم. منظورم پدر حامیه. پسرم. با تعجب و کمی خشم نگام کرد و منترس گفت: منظورتون چیه؟ تمام قدرت و جسارتم رو جمع کردم و گفتم: منظورم واضحه. شما از عشقتون به زنی که فوت شده گفتید. منم شما رو همدرد دونستم و از عشقم به همسر سابقم گفتم. منتها یه تفاوت بزرگ بین من و شما هست. شما عشقتون رو از دست دادید. اما همسر سابق من زنده است و دنبال منه. شما هم دل خوش نکنید به این اجازه خواستگاری که از سر زور و اجبار بوده. اینو گفتم و به سرعت از جان بلند شدم و به سمت اتاقم دویدم. اما لحظه آخر قبل از ورود به اتاقم به سمت آقای عدالله برگشتم و چشمم به ننه خورد که تازه از نشیمن بیرون زده بود. معطل نکردم و سری وارد اتاق شدم و درو بستم. قلبم تون تون میزد و بدنم یخ کرده بود. تورنج با دیدنم متعجب گفت: تموم شد؟ به این زودی؟ گیج و من گفتم: چی تموم شد؟ تورنج از جاش بلند شد: خواستگاری دیگه. میگم به این زودی تموم شد. کلافه روی زمین نشستم و گفتم: آره آبجی، تموم شد. تورنج کمی سوال جوابم کرد و وقتی دید حال حوصله جواب دادن ندارم ساکت شد و سرش رو با حامی که خوابش میومد و بد قلق شده بود گرم کرد و همزمان داشت در مورد بچگی پسر خودش حرف میزد و از تجربه غذا دادن به بچه‌هاش میگفت: حواست باشه آبجی، دفعه اول یه کاسه پر به خوردش ندی یا 2-3 تا قاشق بسه. بیشتر بدی ترش میکنه. حرفش با صدای باز شدن در قطع شد. روی زمین دراز کشیده بودم و پاهامو تو شکمم جمع کرده بودم. ننه با اخمایی در هم گفت: بیا میخوام برن. خداحافظی کن لااقل. با لجبازی گفتم: نمیام. ننه هرسی بهم نزدیک شد. پاشو فریما، پاشو، انقدر منو هرس نده. تو شاهد باش تورنج. اگه من سکته کردم از دست این دختره خیره سره که کمر بسته به نابودی آبروی چند ساله ما. تورنج با تعجب گفت: مگه چی شده ننه؟ فریما که درست حرف نمیزنه. ننه دست به کمر با صدای آروم اما پر از خشم میگفت: خانم جواب منفی داده. فرموده عاشق پدر بچشه. خجالت بکش فریما. تو میخوای ما رو بی آبرو کنی؟ خودت اجازه دادی بیان، بعد نشستی سیر تا پیاز زندگی تو تعریف کردی واسشون. خب دختر نادون، تو اگه مخالف بودی غلط کردی گفتی بیان. چاقو که زیر گلوت نذاشته بودم. پوزخندی زدم و سکوت کردم. هیچ وقت ننه رو اونقدر عصبانی ندیده بودم. ننه به سمتم اومد و مچ دستمو گرفت و وادارم کرد بلند شم. میای عین بچه ی آدم خداحافظی میکنی فریما. حواست باشه حرف اضافه بزنی دیگه جایی تو این خونه نداری. با بغض نگاش کردم. تورنج با حالت اعتراض گفت: ننه این چه حرفیه؟ مگه بد میگم؟ یه روز خوش از دستش نداری. خسته شدم بس که خودمو از این و اون مخفی کردم. ای بی ننه بشید من خلاص بشم از دستتون که جیگرم خونه. یالا پاشو بریم عین آدم خداحافظی کن. این قیافه ماتم گرفتتم نگهدار واسه خودت و بچت. منو بیشتر از این جلوی قوم و خویشم سرشکسته نکن. با بیمیلی دنبال ننه راه افتادم. بعد جور دلم شکسته بود. سربارشون بودم. انگار تازه فهمیده بودم چقدر سربار خانواده‌ام بودم. مایه آبروریزی و باعث انگشت نما شدنشون تو اون ده. اونم ننه و آقا جونی که به قول خودشون یه عمر با عزت و آبرو زندگی کرده بودن. از اتاق که بیرون زدیم ننه چنگی به مچ دستم زد. فریما این بار بخوای خود سربازی در بیاری و لجبازی کنی به روح آقام قسم دیگه جایی تو این خونه نداری. فهمیدی؟ عین آدم میری تو. هرچی هم گفتن میگی چشم. بخوای حرفی غیر از این بزنی بعدش فراموش کن که خانواده‌ای داری. بعدم هلم داد سمت در نشیمن. اشک کل صورتمو خیس کرده بود. نمیتونستم باور کنم این زن با این حجم از خشم و نفرت ننه مهربون من باشه. با پشت دست اشکای صورتمو پاک کردم و با پاهای لرزون وارد نشیمن شدم. به محض ورودم به نشیمن صدای کل کشیدن مادر آقای عدالله بلند شد. هاج و واج نگاش کردم. فرز از جا بلند شد و تو به خودم بیام صورتمو بوسید و با شوق گفت:
قربون عروس خجالتی خودم برم. ای خدا، شکرت که دعاهامو برآورده کردی. با بهت لب باز کردم تا حرفی بزنم که ننه فشاری به پهلوم آورد و زیر گوشم سمسمه کرد: برو بشین و هیچی نگو. چونم میلرزید. چطور کسی از حال و روزم چیزی نمیفهمید؟ رباب خانم سری انگشترش رو از دستش در آورد و تو انگشت حلقم کرد. انگشتری بزرگی که لغ میزد تو انگشتم. الهی خیر ببینید از زندگیتون. خوشبخت و سعادتمند بشید. با بهت گفتم: ولی من. ننه حرفمو قطع کرد. برو بشین پریما جان. قول و قرارا گذاشته شده. بعدم نگاه بدی بهم انداخت. بیبی جونم با اخمایی در هم همون گوشه نشسته بود. گیج و من کنار بیبی جون نشستم. چطور ممکن بود؟ من که به اون مرد گفته بودم یکی دیگر رو دوست دارم. چطور میتونست همچین کاری با من بکنه؟ تو چشم بر هم زدنی قرار مدار عقد گذاشته شد. زبونم انگار بند اومده بود. هر بار می اومدم حرفی بزنم، ننه نیشگونی از پام میگرفت و با تهدید ازم میخواست ساکت شم. آقای عدالله که احساس میکردم با ننه هماهنگی گلویی صاف کرد: اگه صلاح بدونید مراسم عقد زودتر برگزار کنیم. هر دوی ما قبلا ازدواج کردیم و خب مسلما دلمون نمیخواد مراسم بزرگی داشته باشیم. منم باید برگردم سر کارم. نمیتونم مغازم رو مدت زیادی دست شاگرد بسپرم. اگه موافق باشید آخر همین هفته عقد کنیم. 2 روز دیگه هم برای بله برون با اقوام و دخترم خدمت برسیم. کمی به مغزم فشار آوردم تا بدونم تا آخر هفته چقدر مونده. همش 4 روز مونده بود. قلم انگار میخواست از سینم بزنه بیرون. اشک چشمامو پر کرده بود. دلم میخواست لب باز کنم و اعتراض کنم. اما با وجود ننه و نگاه‌های تندش و تهدیداش مجبور به سکوت بودم. دلم بد شکسته بود از مادری که انگار مادری کردن و بلد نبود. به قول رنا همین که ما شوهر می‌کردیم واسش بس بود. دیگه مهم نبود شوهرمون چطور آدمی باشه. با سکوت احمقانه من مراسم خواستگاری تموم شد و خیلی زود همه رفتن خونه هاشون. ننه و آقا جون که واسه بدرقه رفتن، تازه انگار راه نفسم باز شد و با گریه رو به بیبی جون گفتم: من راضی نبودم بیبی جون. راضی نبودم. چرا این کارو با من میکنن؟ چرا میخوان منو به زور به کسی بدن که 30 سال ازم بزرگتره؟ نمیخوام بیبی جون. به خدا خودمو میکشم ولی زنش نمیشم. بیبی جون سری به نشونه تأسف تکون داد. زبونتو گاز بگیر دخترم. یعنی چی خودمو میکشم؟ گناه کبیر است. دیگه نشنوم. با غصه گفتم: چرا ننه این کارا رو با هم میکنه؟ من که یه گوشه این خونه دارم بی سر و صدا زندگیمو میکنم. بیبی جون واسه چی میخوان به زور شوهرم بدن؟ بیبی سری تکون داد و چشمای مغمومشو به چشمام دوخت. چی بگم ننه؟ چی بگم که هر چی بگم توف سر بالاست. فریما جان، بیبی، من که کاری نیستم تو این خونه. اما تنها چیزی که میتونم بهت بگم اینه که کوتاه بیا. دست بردار از لجبازی. آقای عدالله آدم بدی نیست. میدونم سنش خیلی بالاست. اما خب گرم و سرد این دنیا رو چشیده. وضع مالی خوبی داره. تو شهرم زندگی میکنه. کسی هم تو زندگی دخالت نمیکنه. بعد از این همه درد و رنج حقت یه زندگی آروم داشته باشی. سنش رو از اینجا برو. اگه به من بود که میگفتم تا قیام قیامت همینجا بشین تا اونی که باب دلته بیاد سراغت. اما با تقدیر نمیشه جنگید. لبخند تلخی زدم و وقتی احساس کردم که انگار بیبی جونم هیچ کاری نمیتونه واسم انجام بده یا شایدم نمیخواد انجام بده، بی حرف از جام بلند شدم و به سمت اتاقم رفتم. تورنج حامی رو روی زمین خوابوند و با نگرانی به سمتم اومد. آبجی، چرا رنگ به صورت نداری؟ بعدم دستی به صورتم کشید و ادامه داد: یخ کردی. بیا بشین اینجا یه پتو دورت بندازم. روی زمین نشستم و به سختی گفتم: پتو نمیخوام. از سعیده خبر داری تورنج؟ تورنج کمی فکر کرد و گفت: سعیده همون دوستت؟ آره. یعنی خبر اون طوری که نه. اما شنیدم پسردار شده و بلافاصله بعدش هم دوباره حامله شده. واسه همینم خیلی نمیاده. بیشتر ننش میره بهش سر میزنه. شک داشتم تو گفتن حرفم. تورنج معمولا بی‌طرف بود و بهتر بود برای پیدا کردن سعیده از رنا کمک میگرفتم. اما معلوم نبود رنا بیاد خونه آقا جون یا نه. برای همینم رو به تورنج کردم و گفتم: میخوام سعیده رو ببینم آبجی. یه کاغذ بهت میدم، میتونی بدی ننش همین فردا به دستش برسونه؟ بگو خیلی مهمه. تورنج گیج و منگ نگام کرد. باشه. فقط تو این شرایط با اون چی کار داری؟ مکسی کردم و بهش نزدیک شدم. دستشو گرفتم و گفتم: تو زندگیت خوشبختی آبجی؟ تورنج لبخند تلخی زد. شکر خدا. همین که تنمون سلامته، خدا رو شکر. سایه مردمم بالا سرمه.
بچه‌هام هم صحیح و سالمن. دیگه چی میخوام از زندگی؟ لبخندی زدم. واقعا اینو میگی ترنج؟ یعنی با شوهرت خوشبختی؟ ترنج خیره شد به یه نقطه و با حسرت گفت آدمیزاد به همه چی عادت میکنه فریما. روز اولی که زن پسر داییمون شدم فکر میکردم اونم مثل آقامه. فکر میکردم همه ی مردم مثل آقا جون مهربونن. واسه شون زن و زندگیشون از همه چی مهمتره. اما زمان که گذشت فهمیدم آدما خیلی با هم فرق دارن و نمیشه انتظار داشت همه مثل هم باشن. روزای اول تحمل همچین مردی برام خیلی سخت بود. مردی که زمین تا آسمون با آقا جونمون فرق داشت. دست به زن داشت. زبون تند و تیز داشت. زندایی مدام تو زندگیم دخالت میکرد. خب منم سنم کم بود. کوتابیا نبودم. هرچی میگفتن جوابشونو میدادم. از یه جایی به بعد دیدم اینجوری فقط خودم عذاب میکشم. وقتی فهمیدم حاملم زبونمو کوتاه کردم و نشستم سر زندگی. نمیدونم منظورت از خوشبختی چیه فریما. نمیدونم چی از زندگی میخوای. اما من خوشبختم. بچه‌هام سالمن. شوهرم بعد از سالها کم کم سر عقل اومده و وقتی سکوت منو در برابر خانواده‌اش دیده کمتر اذیتم میکنه. شاید باورت نشه ولی گاهی وقتا جلوی ننش طرف منو میگیره. آروم گفتم یعنی میگی اگه منم با عماد سازش میکردم زندگیم خوب میشد؟ ترنج سری گفت نه من کی همچین حرفی زدم آبجی. تو عمه رو با زندایی مقایسه میکنی؟ عمه به تو تهمت ناموسی زد. زندایی خیلی بخواد منو عذاب بده تهدیدم میکنه که سرم هوو میاره. همین. زندگی تو و عماد حتی با سازش تو هم به جایی نمیرسید. یعنی زندگی خودتو با من مقایسه نکن. اشک گوشه چشممو پاک کردم و نالیدم. یعنی میگی وقتی حامی خودش پدر داره پدرش هم دنبال ماست و اصلا از وجود بچهش خبر نداره؟ درسته من برم زن یکی بشم که 30 سال ازم بزرگتره؟ زن کسی که از همین اول مدام از خاطرات زن سابقش میگه؟ وقتی دلم با یکی دیگه است درسته برم با یکی دیگه زندگی کنم؟ نمیدونم ترنج. اینجوری تا ابد در عذابم. ترنج مکسی کرد و با تردید گفت سعیده میتونه تو پیدا کردن پدر حامی کمکت کنه؟ شک داشتم تو گفتن حقیقت. ترنج همیشه سعی میکرد میونه رو بگیره تا هیچ کسی از دستش ناراحت نشه و من نمیدونستم میتونم بهش اعتماد کنم یا نه. ترنج که مکس منو دید با اطمینان گفت بهم اعتماد کن فریما. من شاید مثل رعنا پشت در نیام اما به خداوندی خدا قسم جز خوشبختی تو هیچی نمیخوام. اگه بدونم با پدر حامی خوشبخت میشی و راهش رسوندن این کاغذ به سعید است به خدا دریغ نمیکنم. تردیدو کنار گذاشتم و گفتم آره اگه این کاغذ به دست سعیده برسه میتونه بهم کمک کنه. یعنی امید دارم که بتونه. اما حتما باید تا فردا بهش برسه. میتونی این کارو بکنی؟ ترنج که قول داد تو اولین فرصت کاغذ رو به دست سعیده برسونه منم معطل نکردم و سری کاغذی برداشتم و تون تون متنی واسش نوشتم و ازش خواستم به حمیدرضا خبر برسونه که من ده هستم و قراره تا آخر هفته به عقد مردی در بیام که جای پدرمه. براش نوشتم راضی به این عقد نیستم و به حمیدرضا بگه اگه هنوزم سری به من علاقه داره قبل از عقد خودشو به ده برسونه. نمیتونستم حرفی از حامی بزنم. نمیخواستم حمیدرضا رو تحت فشار بذارم. اما ته قلبم امید داشتم حمیدرضا با دیدن حامی پا سست کنه و نتونه دست بکشه ازم. شاید این ظلم بود که بخوام رو زندگی یه زن دیگه خراب بشم. اما من توی اون لحظات نمیتونستم درست فکر کنم. درست یا غلط دلم میخواست این کار رو انجام بدم و آخرین کورسوی امیدی که ته قلبم بود رو دنبال کنم. شاید به نتیجه‌ای برسم. کاغذ رو که به ترنج دادم و راهیش کردم تازه پشیمون شدم. یاد حرفای بیبی جون افتادم. حمیدرضا خوب یا بد مشخص بود زن دیگه‌ای داره و حضور دوباره من تو زندگیش اصلا درست نبود. اما نمیتونستم حامی رو از داشتن پدر واقعی خودش محروم کنم. گیج و سردرگم بودم. اصلا نمیفهمیدم کارم درست بوده یا نه. 10 بار تصمیم گرفتم برم کاغذ رو از ترنج بگیرم و تن بدم به تقدیر. اما نمیتونستم. در آخرم اونقدر فکر و خیال کردم که کنار حامی خوابم برد. صبح با ضربه آرومی که به صورتم خورد چشم باز کردم. حامی با چشمای درشت و سیاهش با لبخندی روی لبش داشت نگام میکرد. با شوق محکم بغلش کردم و بوسیدمش. بچه یه صبوری بود. انگار درد و غصه مادرش رو درک میکرد. کمی باهاش بازی کردم و بعد از شیر دادنش و عوض کردنش خوابوندمش سر جاش و جغجغش رو به دستش دادم و از اتاق بیرون زدم. وارد حیاط که شدم چشمم به ننه افتاد که قالیا رو آورده بود تو حیاط و با کمک محمد داشت خاک قالی رو میتکون. منو که دید دست از کار کشید. فریما
برو صبونه بخور، بیا کارت دارم. آهسته چشم میگفتم و به سمت مطبخ رفتم. لقمه نون پنیر خوردم و برگشتم تو حیاط. خبری از ننه نبود و محمد داشت تنهایی خالیا رو تمیز میکرد. نیم نگاهی بهش انداختم. به تقلید از آقا جون بهم کم محلی میکرد. نه با من حرف میزد، نه حتی نگاهی به حامی مینداخت، در حالی که عاشق بچه‌های ماهبانو و ترنج و رعنا بود. کمی نگاش کردم و وقتی دیدم بی توجه به من با اخمایی در هم کارش رو انجام میده، با غصه راهی نشیمن شدم. ننه صندوقچه ی لباسشو آورده بود وسط نشیمن و با دقت داشت تو صندوق دنبال چیزی میگشت. بعد از کلی گشتم بالاخره پارچه صورتی رنگی در آورد و گفت: آهان، اینهاش، پیداش کردم. بیا ببین میپسندی ننه؟ جلو رفتم و پارچه رو تو دستم گرفتم. پارچه‌ای با زمینه صورتی و کلاه سبز روشن. مبارک صاحبش باشه ننه. ننه اخ میکرد. واسه توه. میدم بیبی جون قیچی اولش رو بزنه، دستش سبکه. این بار حتما خوشبخت میشی. بعدم میدم زن آقا مجتبی تا فردا صبح برات یه پیراهن قشنگ بدوزه. مکسی کردم. پیراهن برای چی ننه؟ ننه کلافه پارچه رو برداشت. برای 2 شب دیگه که قراره بله برونه. تا هم انقدر زانوی غم بغل نگیر که انگار ننت مرده. داری شوهر میکنی ناسلامتی. پوزخندی زدم و بی حرف از جام بلند شدم. ننه با اعتراض گفت: کجا؟ میرم پیش حامی. لباس بله برون رو هم که برام مشخص کردید. دیگه کاری ندارم. اگه اجازه بدید به بچه‌م سر بزنم. ننه از جاش بلند شد و به سمتم اومد. فریما، چرا اینقدر تلخی میکنی ننه؟ چرا زندگی رو به کام خودتو ما تلخ میکنی؟ تلخ خندیدم. من که هرچی گفتید گفتم چشم. دیگه چی کار باید بکنم؟ چی بگم؟ ننه دستمو گرفت و با محبت گفت: حرفای دیشب منو به دل نگیر. به جون آقات اون حرفا رو زدم تا سر عقل بیای. من شک ندارم با یدالله خان خوشبخت میشی. خواست گونمو ببوسه که خودمو کنار کشیدم. باشه ننه، چشم. شما گفتی زنشو، منم گفتم چشم. گفتید اگه نبگی دیگه جایی تو این خونه نداری. منم فهمیدم و گفتم چشم. دیگه باید چیکار کنم؟ شما بگید. 3 دختر شوهر دادم، نصف دردسرای تو رو نداشتن. چرا اینقدر اذیتم میکنی؟ گفتم چون 3 دختر شوهر دادید و هیچ کدومشون خوشبخت نشدن ننه. واسه یه بارم که شده مادر باشید و پای درد و دل بچه هاتون بشینید تا بفهمید چقدر تو زندگی سختی کشیدن، چقدر غصه خوردن و چقدر حسرت کشیدن. اگه حرفی نمیزنن و سرشون به زندگی خودشونه، به خاطر خوشبخت بودنشون نیست، به خاطر اجباره. میفهمید؟ مجبورن که تو زندگی که براشون فراهم کردید بمونن. منم اگر عمه همچین کینه‌ای ازم نداشت، هنوز داشتم با پسرش زندگی میکردم و دم نمیزدم. با مردی که حتی مردونگی هم نداشت. اون همه وقت من زنش بودم، اما تهش دختر بودم ننه. میفهمی؟ نمیتونست. قدرتشو نداشت. اگه هنوز زنش بودم، قطعاً انگ اجاق کوری به هم میخورد و احتمالاً باید سایه هبو رو هم تو زندگیم تحمل میکردم. ننه که چشماش گرد شده بود با حیرت نزدیکم شد و گفت: چی میگی فریما؟ یعنی چی مردونگی نداشت؟ نفس عمیقی کشیدم. یعنی همین که گفتم ننه. حمیدرضا اولین مردی بود که تونست منو از دنیای دخترونگیم جدا کنه. اما ضعف داشت و هر باری که موفق نمیشد کاری کنه، فحش و قتک نصیبم میشد. میگفت تو بلد نیستی. حالا همدیگه حرف زدن از گذشته دردی دوا نمیکنه ننه. شما خواستی زن این مرد بشم، منم گفتم چشم. اما این مرد حتی اگه دنیا رو به پای من بریزه، من بازم خوشبخت نیستم. پس این فکر رو از سرتون بیرون کنید که زنش میشم و از اینجا میرم و به مرور زمان بهش عادت میکنم و خوشبخت میشم. اینو گفتم و به سرعت برق و باد از نشیمن بیرون زدم. حرفایی رو زده بودم که مدت‌ها بود روی دلم سنگینی میکرد و اگه نمیگفتم خفه میشدم. اون روز تا شب خبری از ترنج نبود. ترنج عادت داشت هر روز عصر که سری به خونه آقام میزد. ولی وقتی خورشید غروب کرد و خبری ازش نشد، نگرانش شدم. 2 ساعتی از غروب گذشته بود که در خونه زده شد. سری از اتاق بیرون زدم. ترنج بود. ماهبانو تازه داشت برمیگشت خونش. با دیدن ترنج با تعجب گفت: خیر باشه آبجی، چرا نیومدی عصری؟ اومدم در خونه دنبالت. سندایی گفت از صبح با شوهرت رفتی جایی. ترنج به سختی لبخندی زد و گفت: یکم حال ندار بودم. رفتم پیش طبیب ده بالا. آخه میدونی که یه هفته‌ایه که طبیب خودمون رفته شهر واسه کاری. اما به کسی نگفتم که نگران نشید. ننه و ماهبانو و بیبی جون ترنج رو دوره کردن. دلم عین سیر و سرکه میجوشید. ننه مدام از ترنج میپرسید کجا درد داشته. ترنجم یه بار میگفت زیر شکمم، یه بار میگفت معدم و ننه هر بار براش داروی گیاهی تجویز میکرد. در نهایت نیم ساعتی
تجویز و تشخیصشون طول کشید و بالاخره ترنج تونست بهانه دلتنگی برای حامی به سمت اتاق من بیاد. از کنار پنجره که دیدم داره به سمت اتاقم میاد، سری در پنجره رو بستم و به جاش در اتاقو باز کردم. ترنج که وارد شد بی‌معطلی گفتم: چی شد ترنج؟ این همه وقت کجا بودی؟ نفس عمیقی کشید و گوشه اتاق نشست. وای فریما، خدا منو ببخشه. تو عمرم به اندازه امروز دروغ نگفته بودم. با کنجکاوی گفتم: چی شده؟ کاغذو میدادی مادر سعیده بهش میرسون. چرا اینقدر لفتش دادی؟ ترنج از پارچه آب توی تاقچه یه لیوان آب واسه خودش ریخت و همونطور که میخورد گفت: رفتم خونه‌شون. همون دیشب که داشتیم برمیگشتیم خونه رفتم. هرچی در زدم کسی در رو باز نکرد. از همسایه‌شون پرسیدم، گفتن دخترش زودتر از موعد دردش گرفته، اینا رفتن ده دخترش. به خدا اون شب تا صبح خوابم نبرد. صبح خودمو زدم به مریضی. هی گفتم دلم درد میکنه، سرم گیج میره، حالم بده. احمدم هیچ وقت منو اینجوری ندیده بود. واسه همینم باورش شد. راستشو بخوای اونقدر استرس اینو داشتم که نتونم کاغذو به سعیده برسونم که واقعا حالم بد شده بود و رنگم پریده بود. احمد گفت برو به ننم بگو یه جوشونده چیزی بهت بده. به دروغ گفتم از دیروز دل درد دارم هم عقب افتاده و میترسم حامله باشم. میترسم جوشونده بخورم بچم بیفته. بیا منو ببر ده بالا که اونجا طبیبشون خیلی خوبه. احمدم که میدونی عاشق بچه است. اول گفت برو پیش قابله. میدونی که خالش قابل است. گفتم نه، شاید رفتم و حامله نبودم. نمیخوام الکی اسمم سر زبونا بیفته. و اونقدر خودمو زدم به بیحالی و هی گفتم یه چیزی تو شکمم حرکت میکنه که احمد بیچاره عین چی ترسیده بود. اینو که شنید دیگه معطل نکرد. بدون اینکه به کسی بگه ماشین پسر خالش رو گرفت و منو برده بالا. خدا منو ببخشه بس که دروغ گفتم. خلاصه نزدیکای ظهر بود که رسیدیم ده. یعنی فریما، خدا خیلی دوست داره. آخه وقتی من رسیدم در خونه طبیب دیدم مادر سعیده و شوهرش همراه بچهش همونجا بودن و تازه داشتن از اونجا بیرون می اومدن. منم سری جلو رفتم و حال احوالی کردم و به مادرش و شوهرش تبریک گفتم واسه بچهشون. و به محض اینکه شوهر سعیده کمی از مادرش فاصله گرفت، سری کاغذو گذاشتم تو دستش و گفتم از طرف فریماست، باید برسونی دست سعیده. و تأکید کردم کسی نباید اون کاغذو ببینه جز سعیده. اونم با اینکه تعجب کرده بود اما دیگه چیزی نگفت و سری کاغذو گرفت و رفت. با هیجان گفتم پس کاغذو بهشون دادی؟ دست درد نکنه ترنج. چطوری میتونم محبت تو جبران کنم؟ ترنج با شوخی گفت همه گناهام گردنت. تازه اینجاشو بشنو. کاغذو که به مادر سعیده دادم احمد پیله کرده بود که چرا نمیری تو. هرچی میگفتم نمیدونم. احساس میکنم بهتر شدم و ولش کن. به گوشش نمیرفت. باورت نمیشه فریما. اونقدر گفته بودم زیر دلم درد میکنه که واقعا درد داشتم. خلاصه که طبیبشون اومد و معاینم کرد. ترنج که ساکت شد با نگرانی گفتم خب آبجی چی شد؟ نکنه واقعا مشکلی داشتی؟ ترنج ابروی بالا انداخت و با شو خندید و نوچی گفت و بعد زیر لب زمزمه کرد حاملم. با صدای بلند خندیدم و محکم بغلش کردم و همونطور که گونه‌ش رو میبوسیدم گفتم مبارک آبجی، خیلی واسط خوشحالم. چرا به بقیه نگفتی؟ هنوز زوده. احمدم قرار شد به کسی نگه. ولی فریما، پا قدم این بچه برام خوبه. احمد تو راه برگشتن اونقدر مهربون شده بود، گفت از همین امروز شروع میکنم به ساختن زمینی که آقا جونم بهم داده. تا قبل از زایمانت میریم خونه خودمون. وای نمیدونی، اینو که گفت انگار دنیا رو بهم دادن. میدونی چند ساله دارم تلاش میکنم زندگیمو سوا کنم، اما حریف احمد نمیشدم. اما تا فهمید حاملم و اون طبیبم خدا خیرش بده، گفت زنتون ضعیفه و باید بیشتر استراحت کنه و از استرس و نگرانی به دور باشه، انگار از این رو به اون رو شد. تا همین الانم خونه بود و نمیذاش پامو از خونه بذارم بیرون. باورت میشه صندوقی اومد گفت بیای شام، رفت سینی شامو برداشت آورد تو اتاق، عین روزای اول ازدواجمون. بعدم یه کاری براش پیش اومد، میخواست بره بیرون. منم بهش اصرار کردم منو برسونه اینجا. اونم نه نگفت. یعنی میشه همیشه همینجوری باشه فریما؟ همینقدر مهربون؟ با لبخند نگاهی به ترنج که اینطور ذوق میکرد انداختم. چقدر توقعمون از زندگی کم بود. دستی رو دستش گذاشتم و گفتم انشالله همیشه همینقدر خوشبخت باشید آبجی. با ذوق گفت تازه فهمیدم وقتی گفتی خوشبختی یعنی چی. اگه احمد همینقدر مهربون بمونه من خیلی خوشبختم فریما. به خدا اینا همش به خاطر توئه. چون کمکت کردم خدا داره کمکم میکنه. بغلش کردم و با بغض گفتم اینا به خاطر دل پاک خودته.
الانم برگرد برو خونت. بیشتر استراحت کن. زیادم نمیخواد بیای تو این شلوغیا. خدا رو چه دیدی؟ شاید حمیدرضا پیدا شد. اون وقت یه دعوا و جنجال اساسی داریم. ترنج با نگرانی گفت: یعنی میاد آبجی؟ اگه بیاد باهاش میری؟ آقا جونو چی کار میکنی؟ آقا یدالله که تو تدارک مراسم عقد چی؟ وای فریما، من به جای تو ترس برم داشته. خودمم میترسیدم. بیشتر از هر وقت دیگه تو زندگیم ترسیده بودم. اما مجبور بودم صبر کنم تا ببینم چی پیش میاد. اصلا حمیدرضا میاد که اگه بیاد بیشتر شبیه معجزه است تا واقعیت. خیال ترنج رو راحت کردم که اتفاق بدی نمیفته و احتمال اومدن حمیدرضا کمه. فراهیش کردم بره خونه. خودمم تا صبح دست به دست شدم و خواب به چشمم نیومد. همش میگفتم اگه نیاد چی؟ اگه نیاد و من مجبور بشم عقد یدالله بشم چی؟ لحظه ای میگفتم کاش بهش گفته بودم که ازش صاحبه یه بچم. و لحظه ای پشیمون میشدم از پیغام فرستادنم. و اونقدر فکر و خیال کردم که دمدمای صبح وقت بیدار شدم برای نماز، چشمم تازه گرم خواب شد و بی توجه به خروس بی محل همسایه خوابم برد. اما با صدای گریه حامی و صدای هراسون ننه چشم باز کردم. تمام تنم کوفته بود. ننه که چشم بازم رو دید نفس راحتی کشید و حامی رو بغل گرفت و با حرص گفت: خواب مرگ مگه رفتی دختر؟ خودشو کشت این بچه بس که گریه کرد. آفتاب تا وسط حیاط اومده تو هنوز خوابی؟ پاشو این بچه هلاک شد از گشنگی. بین خواب و بیداری دست دراز کردم و حامی رو گرفتم و مشغول شیر دادنش شدم. اونقدر بد خوابیده بودم که هنوز تمام بدنم کوفته بود. فریما، میشنوی چی میگم؟ حواست هست یا هنوز خوابی؟ بچه رو که شیر دادی بیا ماهبانو یه دستی به صورتت بکشه. با تعجب گفتم: واسه چی؟ ننه نگاهش رو ازم دزدید. امشب میان واسه بله برون. امشب؟ مگه قرار نبود بله برون فردا شب باشه؟ ننه همونطور که از اتاق بیرون میرفت گفت: نه، امشبه. همین الانم برو حمام تا کوچه خلوت بری و برگردی. اونجا هم با کسی هم کلام نشو. مردم منتظر اشاره‌ان تا دوباره داستان بسازن واسط. آسه میری و آسه میای. دردسر درست نکنی تو همچین روز مهمی. با بغض نگاش کردم. در رو که بستی که نتونستم جلوی خودم رو بگیرم و زدم زیر گریه. با گریه بغچه حمامم رو بستم و برداشتم و بعد از سپردن حامی به ننه با قدمای سست از خونه بیرون زدم. تو مسیر رفتن جز یکی دو نفر کسی دیگه ای رو ندیدم. حمامم خدا رو شکر به خاطر سر ظهر بودن خلوت بود. منم یه گوشه نشستم و کارم رو انجام دادم و تون لباسم رو تنم کردم و از حمام زدم بیرون. دلنگران حامی بودم. میدونستم ننه تو همچین روز مهمی خودشو درگیر تمیز کردن خونه میکنه. حامی هم مدتی بود سینه خیز میرفت و اگه لحظه ازش غافل میشدم از دو پله بین حیاط و اتاق خودشو زمین مینداخت. اونقدر فکر و خیال تو سرم بود که اصلا نفهمیدم مسیر برگشت خونه رو چطوری رفتم. سر کوچه که رسیدم ناخودآگاه نگاهی به اطراف انداختم. اولین بار حمیدرضا رو تو همون کوچه دیده بودم. غرق در گذشته ها بودم که با دیدن مردی که درست روبروی خونه آقا جون تو سایه دیوار خونه همسایه ایستاده بود و خیره بود به در خونه، برای لحظه‌ای حس کردم قلبم از حرکت ایستاده. چند بار پلک زدم. با خودم گفتم خیالاتی شدی فریما. حتما خیالاتی شدی. اما نه، انگار خیال نبود. اون مرد هنوزم همونجا ایستاده بود و تازه انگار متوجه من شده بود و به هم نگاه میکرد. بخچه لباسم از دستم افتاد. دستمو به دیوار گرفتم و قدمی به سمتش برداشتم. از سایه که بیرون اومد انگار تازه فهمیدم مردی که با زخم عمیقی روی صورتش روبرو ایستاده بود واقعا حمیدرضاست. با صدای آروم و گرفته‌ای که منو به گذشته ها میبرد سمسمه کرد: سلام فریما خانم. بغضم شکست و زدم زیر گریه. اومده بود دنبالم. نفس عمیقی کشیدم تا به گریه و لرزش بدنم غلبه کنم و با صدایی که انگار از ته چاه در می اومد گفتم: تو اینجا؟ چونش لرزید. صدای قدمایی به گوشم رسید. سری نگاهش رو ازم گرفت و با بغض خفه‌ای گفت: برو خونه. بهتره کسی ما رو با هم نبینه. توی فرصت مناسب میام. اینو گفت و تو چشم برهم زدنی از پیچ گوچه گذشت و از جلوی چشمم دور شد و جوری ناپدید شد که مطمئن شدم دیدنش خواب و خیالی بیش نبوده. تو روز روشن وسط ده جلوی خونه آقا جون مگه میشد اصلا؟ تنها چیزی که منو به شک مینداخت بوی عطر تنش بود که انگار پیچیده بود تو کوچه. چند لحظه‌ای همونجا ایستادم. زنی از کنارم گذشت و با تعجب نگام کرد. کمی ازم دور شد و دوباره به سمتم اومد و گفت:
فریما تویی؟ خوبی؟ نگاش کردم. میشناختمش، اما تو اون لحظه اونقدر گیج بودم که نمیدونستم این زن کیه. به سختی سری تکون دادم و گفتم خوبم. زن ابرویی بالا انداخت و اصلا فاصله گرفت. یه لحظه سرم گیج رفت و احساس کردم هر آن ممکنه زمین بخورم. چند لحظه‌ای تعلل کردم. وقتی کمی لرزش بدنم کمتر شد و سرگیجم آروم گرفت، چنگی به بخچم زدم و آهسته راهی خونه شدم. در که زدم طولی نکشید که محمد با صورتی رنگ پریده در رو باز کرد. با دیدنش ترس برم داشت. ترس اینکه حمیدرضا رو دیده باشه. سری رفتم داخل و چادرم رو بندرخت انداختم و خواستم به سمت اتاقم برم که محمد گفت آبجی. با تعجب به سمتش برگشتم. خیلی وقت بود که حتی یک کلمه با هم حرف نزده بود. چیزی شده محمد؟ چرا رنگ و رود پریده داداش؟ کمی به هم نزدیک شد. هول نکنی آبجی. به خدا چیزی نشده. الانم صحیح و سالم پیش ننست. بردنش اتاق بیبی جون. هراسون گفتم واسه چی هول نکنم؟ چی میگی محمد؟ چی شده؟ حامی کو؟ هان؟ منتظر جوابش نموندم و به سمت اتاق بیبی جون دویدم. در رو که باز کردم با دیدن حامی که با سر بسته تو بغل ننه بود با وحشت جلو دویدم. چی شده ننه؟ حامی چه شده؟ ننه با ملایمت گفت آروم باش ننه، تازه خوابش برده. ببین چیزیش نیست، خوبه. به حرف ننه اهمیت ندادم و حامی رو از بغلش بیرون کشیدم. بچه که به خاطر جابجایی بیدار شده بود مشغول گریه کردن شد. نفس راحتی کشیدم و دستی به دستمال بسته شده به سرش کشیدم و گفتم سرش چرا بسته است؟ دستم خیس شد، خیس خون. با وحشت ادامه دادم چرا از سرش خون میاد ننه؟ چی شده؟ بیبی جون شما یه چیزی بگید. بیبی سری تکون داد. عمون میدی مگه بیبی؟ یه لحظه بشین، بچه رو ترسوندی. ببین طوریش نیست الان، حالش خوبه. حامی رو محکم به خودم چسبوندم. تنها دارایی زندگیم بود. حاضر بودم جونمو بدم ولی خاری به پای بچم نره. بیبی ادامه داد طوری نشده فریما جان. همین محمد داداشت 100 بار از این پله ها زمین خورد و سرش شکست. میبینی که صحیح و سالمه. بچه است دیگه بیبی، شیطنت داره. با بغض رو به ننه گفتم من سپردمش به شما ننه، امانت دست شما بود. این رسم امانت داری. ای کاش بام قلم میشد و نمیرفتم حمام. ننه خواست حرفی بزنه که بیبی جون اشاره کرد تا چیزی نگه و خودش گفت ننت کار داشت دخترم، میخواست یکم شیرینی درست کنه واسه امشب. بچه رو سپرد به محمد. یه لحظه رفت تا مطبخ. محمدم که میدونی سر به هواست. حواسش پرت شده بود. بچه افتاد زمین، یکم سرش شکاف برداشت. براش زماد زدیم. خدیجه خانومم اومد و زخمشو دید، گفت طوری نیست. نگاه بعدی به محمد که جلوی در ایستاده بود انداختم و بیفکر گفتم از عمد انداختیش مگه نه؟ محمد با تعجب گفت نه آبجی، چرا باید این کارو بکنم؟ با خشم از جام بلند شدم. حامی رو که داشت گریه میکرد به خودم فشردم و گفتم از عمد این کارو کردی، چون از من بدت میاد، چون از بچم بدت میاد، چون تو تمام این مدتی که اینجا بودم عین یه دشمن به هم نگاه میکردی. فکر میکردی من آبروتونو بردم، برا همینم میخواستی اینجوری تلافی کنی. آره. ننه بازومو گرفت. آروم باش دختر، این چه حرفیه میزنی؟ با خشم بازومو از دست ننه کشیدم و با گریه گفتم دست از سرم بردارید. بچه‌مو زدید، ناکار کردید، انتظار دارید آروم باشم؟ اگه بچه ترنج و رعنا یا ماه بانو بودم همینقدر راحت میگفتی طوری نشده؟ چرا؟ چون بچه من پدر بالا سرش نیست؟ چون مادرش آبروتونو برده؟ واسه این دوستش ندارید؟ اینا رو گفتم و قدمی به عقب برداشتم. شاید زمین خوردن حامی اونقدر موضوع بزرگی نبود، اما واقعا از لحاظ روحی تحت فشار بودم و انگار دنبال راهی بودم تا خودم رو خالی کنم و از همه مهمتر دنبال راهی برای به هم زدن مراسم بله برون بودم. قدمی به عقب برداشتم و با صدای بلندی گفتم مراسم امشبو به هم بزنید، چون محاله با این حال حامی من پامو تو اون مراسم بذارم. از من میشنوید کلا قرار عقدو به هم بزنید، چون من اجازه نمیدم کسی غیر از حمیدرضا واسه بچم پدری کنه. اینو گفتم و بی توجه به بهت و تعجب ننه و بیبی جون تنه‌ای به محمد زدم و به سرعت راهی اتاقم شدم. هنوز نفس راحتی نکشیده بودم که ننه سراسیمه در رو باز کرد. فریما، میفهمی داری چی میگی؟ مراسم بله برون رو به هم بزنم؟ عقدو به هم بزنم؟ مگه مردم مسخره منو توان؟ دیروز گفتم بیان، امروز بگم نیان. مکسی کردم و کمی حامی رو آروم کردم. من از اولم مخالف این وسط بودم ننه. اینو هر کسی ندونه، شما خوب میدونید.
من کسی رو برای بله برون دعوت نکردم که الان بخوام مسخرشون کنم. این مهمونی رو خودتون رو انداختید، خودتونم باید به همش بزنید. چطوریشم من نمیدونم. ننه که دی تو حرف و تصمیمم مصمم هستم. کمی لحنشو نرم کرد. فریما جان، الهی قربونت برم ننه. نکن. به خدا من دق میکنم از دست تو و کارات. پای آبرومون در میونه. دوست و دشمن نشستن ببینن این وسط به کجا میرسه. اگه به هم بخوره دیگه نمیشه این بی آبروی رو جمع کرد. آقا دور از جونش سکته میکنه این بار. نکن فریما. این ظلمو در حق ما نکن. به خدا این مدت از هر کس و ناکسی حرف شنیدیم. بذار این قائل ختم به خیر بشه. دشمن شادمون نکن. تو که نمیخوای آقا جونت عاقت کنه. میخوای. خسته و درمونده رو زمین نشستم و سکوت کردم. یکم دلم گرم بود که حمیدرضا رو دیدم. ولی هنوزم نمیدونستم چی قراره بشه. اصلا نمیدونستم واقعیت بوده یا خواب و خیال. اگه واقعیت بود کاش میومد و زودتر تکلیفمو یه سره میکرد. اینجوری بهانه‌ای برای ایستادن جلوی خانواده‌ام داشتم. ننه که دید من کمی نرم شدم کنارم نشست و گفت درد و بلات بخوره به سرم. به خدا قسم من حامی رو عین بقیه نوه‌هام دوست دارم. به جون آقات اونقدر محمد رو دعوا کردم بابت غفلتش که بچه اشکش در اومد. اتفاقه. خودت دیدی که بچه‌های خواهراتم چند بار از همین پله ها زمین خوردن. آسمون که به زمین نیومده ننه. اینقدر تلخی نکن. به خدا 4 روز دیگه که من و آقا سرمون رو گذاشتیم زمین و مردیم پشیمون میشی از این کارات. اینو گفت و با صدای بلندی زد زیر گریه. حس بدی داشتم. من مسبب حال بد خانواده‌ام بودم. مسبب اخمای همیشه در هم آقا جونم و مسبب اشکای ننه. زیر لب سمسمه کردم. ای کاش میمردم ننه. میمردم تا اونقدر عذاب نکشید. ننه با صورتی خیس از اشک گونه‌مو بوسید. من بمیرم الهی. من بمیرم تا اونقدر تو رو عذاب ندم. تو بچه منی. خودت مادری. میفهمی یه مادر حاضر هر بلایی سرش بیاد اما خار تو پای بچهش نره. به خدا که من فقط عاقبت به خیریه تو رو میخوام. تو این سالها از فکر تو یه لحظه آسوده نبودم. دست بردار از لجبازی. بیا و این بار به حرف من گوش بده. قول میدم پشیمون نشی ننه. خسته بودم. خسته از جنگیدن و مقاومت کردن و به جایی نرسیدن. واسه همینم باز سکوت کردم. یعنی تو شرایطی بودم که جز سکوت کاری از دستم ساخته نبود. تسلیم شدم و با خودم گفتم بذار همه چیزو بسپارم به تقدیر و تن بدم به هر چیزی که سرنوشت برام مقدر کرده. سر شب بود. برای آخرین بار رو به ترنج گفتم دیگه سفارش نکنم آبجی. تو رو خدا حواست به این بچه باشه. ترنج نگاه چپ چپی به هم انداخت. فریما دیوونم کردی. خیر سرم 2 بچه بزرگ کردم. حالا تو میخوای بچه داری رو یادم بدی؟ لبخند تلخی زدم. ترنج رنو نیومد. ترنج دستی به باسوم کشید و گفت عیب نداره آبجی. رنا رو که خودت بهتر میشناسی. زود جوش میاره زودم آشتی میکنه. به دل نگیر. آهی کشیدم و ادامه دادم. دارم کار درستی میکنم ترنج. به هم نزدیک شد و تو چشمام نگاه کرد. مگه نگفتی حمیدرضا اومده ده؟ شک نکن راهی پیدا میکنه برای به هم زدن این عقد. تو رو خدا بیشتر از این با ننه بحث نکن. اونقدر حالش بد بود رنگ به صورت نداشت. بی حرف برای آخرین بار تو آینه نگاهی به تصویر خودم انداختم و همونطور که زیر لب تون تون صلوات میفرستادم از اتاق بیرون زدم. نیم ساعتی از اومدن مهمونا گذشته بود. آقای عدولا با پدر و مادرش و 2 دختراش و داماداش به همراه خواهر و برادراش و چند تا از بچه‌هاشون برای مراسم اومده بودن. یعنی ترنج اینجوری میگفت. من که هنوز ندیده بودمشون. از طرف ما هم خانواده پدری که به خاطر این وسط با همون قطع رابطه کرده بودن. از طرف ننه هم 2 داییان با زن و بچه‌هاشون اومده بودن و صدای شلوغی و همهمه از تو نشیمن به گوش میرسید. نفس عمیقی کشیدم و خواستم به سمت مطبخ برم تا سینی چای رو حاضر کنم که احساس کردم صدای در حیاط به گوشم رسید. مکسی کردم و احساس کردم بین اون همه شلوغی اشتباهی به گوشم اینجور صدایی رسیده. اما همین که خواستم به سمت مطبخ برم دوباره صدایی در زدن به گوشم رسید. پاتوند کردم و بدون سوال در رو باز کردم. انگار که میدونستم که پشت دره و حدسم هم درست بود. حمیدرضا بود. با صورتی خسته اما نگاهی مهربون. با بهت نگاش کردم. لبخندی زد و گفت تعارف نمی کنی بیام تو؟ به سختی آب دهنم و قورت دادم و کمی از جلوی در کنار رفتم. حال عجیبی داشتم. انگار خواب و رویا بود دیدن حمیدرضا تو اون خونه. به سختی لب باز کردم. میخوای چی کار کنی؟ با محبت نگام کرد. دست دراز کرد تا صورتمو لمس کنه.
اما سری خودم عقب کشیدم و اخمامو تو هم بردم. حمیدرضا با غصه دستشو مشت کرد. ببخش عزیزم، حق داری. هر کاری کنی، هر چیزی بگی، حق داری. فقط تو رو جون هر کسی که دوست داری امشب و طرف من باش. به شرفم قسم، بعد همه چیزو برات توضیح میدم. به سختی لب باز کردم. نگفتی. اومدی اینجا چیکار؟ میخوای چیکار کنی؟ آهی کشید و گفت رفتم با آقا حرف زدم. با مهدی حرف زدم. با هر ریش سفیدی که بگی حرف زدم و واسطه‌شون کردم. اما مرغ آقات یه پا داره و حرف خودشه. میخواستم بدون جار و جنجال این قضیه تموم شه، اما نشد. از وقتی پیغامت به دستم رسیده یه لحظه، حتی برای یه لحظه نتونستم چشم رو هم بذارم. همه فکرامو هم کردم و اومدم اینجا. میخوام بیام تو مجلس بله برون و با خانواده‌ات حرف بزنم. این بار هیچ راز مگویی ندارم که ازش بترسم. اینو گفت و بی توجه به منی که مات و مبهوت داشتم نگاش میکردم به سمت نشیمن قدم برداشت. یه آن ترسیدم از کاری که کرده بودم. حمیدرضا اگر میخواست کاری کنه و مانع این ازدواج بشه قبل از بله برون باید میومد. الان دیگه دیر بود. وقتی دیدم تو تصمیمش مصممه وحشت زده دویدم دنبالش. وسط راهش شدم و با صدای آرومی نالیدم میفهمی چی کار میکنی؟ میخوای بری تو این جمعیت چی بگی؟ خیره شد تو صورتم و با قاطعیت گفت میخوام بگم تو زن منی و هیچ بی پدری حق نداره باهات سر سفره عقد بشینه. بس هرچی ملاحظه کردم، بس هرچی خفه خون گرفتم و سعی کردم با حرف زدن همه چیزو درست کنم. تو زن منی فریما. اینو میفهمی؟ دروغ چرا؟ قند تو دلم آب شد. هرچند هنوزم خوب میدونستم که برای زندگی کردن با حمیدرضا موانع زیادی پیش رومه، اما همین که حمیدرضا اونقدر محکم حرف میزد خیالمو راحت میکرد. لب گزیدم و آستین لباسشو گرفتم. امشب وقتش نیست حمیدرضا، دیر اومدی. تو رو خدا شر به پا نکن. تو این شلوغی اگه بحثی پیش بیاد آقا جونم دور از جونش سکته میکنه. بیا برو فردا بیا. چشماشو ریز کرد. برم و فردا بیام که حلقه دست زنم کرده باشن. با حرص پا به زمین کوبیدم. اونقدر زنم نکن. انگار یادت رفته باقی مونده سیغه رو بخشیدی. حمیدرضا پوزخندی زد. من به گور خودم و 7 جدم بخندم که همچین غلطی کنم. اون بیشرفی که این دروغو به تو گفته هم پیدا میکنم و دمار از روزگارش در میارم. هیچ چیزی اون طوری که تو فکر میکنی نیست فریما. حالا هم اگه نمیخوای کنارم باشی نباش، اما لااقل مقابلم نباش و بذار یه بار برای همیشه این قائله رو تموم کنم. اینو گفت و بی توجه به من و تلاشم برای نگه داشتنش با قدمای بلند به سمت نشیمن رفت. داشتم از ترس پس میافتادم. قطعاً آبروریزی بزرگی به پا میشد. حمیدرضا تقی به در نشیمن زد و یا اللهی گفت و وارد نشیمن شد. به محض ورودش صدای شلوغی و همهمه قطع شد. صدای سلام بلند حمیدرضا و سکوت عجیب نشیمن دلهره بدی به جونم انداخت. چند تا نفس عمیق کشیدم و با قدمای لرزون به سمت نشیمن رفتم. همش تو دلم به خودم میگفتم نه ترس فریما، هیچی نمیشه. حمیدرضا که واسه دعوا نیومده. هنوز وارد نشیمن نشده بودم که صدای پر از خشم آقا جون به گوشم رسید. اینجا چی کار میکنی مردک؟ مگه نگفتم اینور آفتابی نشو؟ گورتو گم میکنی یا بیام عین سگ بندازمت بیرون؟ با اجازه کی وارد خونه من شدی؟ اما حمیدرضا رو با آقام گفت لطف شما همیشه شامل حال من شده آقا جعفر. بیشتر از این شرمندم نکنید. من اگه اینجام برای بردن زنم اومدم. وحشت زده چسبیدم به دیوار. نفسم بالا نمی اومد و حس می کردم هر لحظه ممکنه از حال برم. صدای پچ پچا به گوشم می رسید اما نمی فهمیدم چی میگن. آقا جون با صدای بلندی گفت مردک دروغگوی شیاد، بفهم چی از دهنت در میاد. دختر بدبخت منو گول زدی، بعدم ولش کردی رفتی دنبال زندگی خودت. حالا اومدی و طلبکاری؟ میخوای دوباره زندگیشو به هم بزنی؟ حمیدرضا گفت آقا جعفر، اینقدر این دروغو با خودتون تکرار کردید که باورتون شده من فریما رو ول کردم و رفتم. حاجی، هر کسی ندونه شما خوب میدونید من کجا بودم و چرا نبودم. شما که ریز و درشت زندگی منو میدونید. یادتون نرفته که چند بار اومدم در این خونه و براتون توضیح دادم و التماستون کردم. گفتم فریما زن منه، جون و عمر منه، نمیتونم ازش بگذرم. بهتون گفتم چی به سرمون اومده، اما به جای اینکه کمکم کنید بهم دروغ گفتید. بین ترس و وحشت ناخودآگاه لبخندی روی لبم نشست. زانوهام سوز شد و روی زمین سرد نشستم و گوشامو تیز کردم. صدای بحث و دعوا کم کم داشت بالا میگرفت. حمیدرضا یه تنه جلوی آقام و آقای عدالله و چند تا از مردای فامیل سعی میکرد
از خودش دفاع کنه. دلم براش میسوخت، اما جرئت نداشتم برم تو و کنارش باشم و بابت این بی‌عرضه بودنم به خودم لعنت میفرستادم. اشک گرمی روی صورتم نشسته بود. تنها کسی که سعی میکرد کمی میونه رو بگیره مهدی بود که بدون رعنا اومده بود. از آقا جون خواهش میکرد آروم باشه و به فکر قلبش باشه و از حمیدرضا میخواست بره و وقت دیگه‌ای برای حرف زدن بیاد. اما حمیدرضا جوفاشو کرده بود توی کفش و میگفت فریما زن منه. اجازه نمیدم مجلس بله برونش با این مرد برگزار بشه. از طرفی هم آقا یدالله خشمگین بود و مدام فحشای زشت نثار حمیدرضا میکرد و میگفت ما قول و قرار گذاشتیم و تو حق نداری زندگی منو خراب کنی. در نهایت رباب خانم به حرف اومد و خیال همه رو راحت کرد. فکر کنم ما بریم بهتر باشه. اینجا دیگه جای ما نیست. اگر از اول میگفتید یه نفر اینقدر سفت و سخت با دخترتون ایستاده، ما هم خودمونو مسحکه خاص و عام نمی‌کردیم و دل به دل پسرمون نمیدادیم. از شما انتظار نداشتم مفت خانم. ما قوم و خویشیم. من گفتم پسرم زن میخواد، بذار از قوم و خویش خودم براش بگیرم. دیدم دخترت بی‌وست و با یه بچه هیچ جایی نداره. خواستم پسرم سایه سرشون باشه. اما انگار اشتباه کرده بودم. حمیدرضا با صدای بحثته گفت بچه؟ رباب خانم با تمسخر گفت انگار ایشون از خیلی چیزا بی خبره. یدالله جمع کن بریم مادر. موندن ما دیگه درست نیست. صدای همه و شلوغی بلند شد. آشفته بازاری بود. ترس کل وجودمو گرفته بود. ننه سعی میکرد مانع رفتنشون بشه، اما رباب خانم توجهی به اصرارای ننه نداشت. تا فهمیدم میخوان از نشیمن بیرون بیان، 4 دست و پا خودم به پشت ستون رسوندم و مخفی شدم. تموم بدنم از هیجان و اضطراب میلرزید. حتی اگه به حمیدرضا هم نمیرسیدم، همین که شر این مرد از سرم کم کرده بود واسم کافی بود. زودتر از چیزی که فکرشو میکردم مهمونای آقا یدالله رفتن. هرچند خودش تا لحظه آخر تلاش میکرد نظر مادرش رو عوض کنه، اما در نهایت با تشر مادرش و جدیت پدرش و مخالفت دختراش مجبور شد دنبالشون از خونه بزنه بیرون.